اینجا این قسمت که نوشته میلیگردها یا تقویتی پایین، تو این بخش اینجا به مشخص کرد تعداد 15 تا فی 25 با طول 6 متر. خب تو این فاصله که اینجا شما میبینی 1.5 متره، این 15 تا تعدادشون زیاده. وقتی تعداد میلیگردها زیاد میشه نحوه بستنشون یکم متفاوته. اگه تو جزئیات اینجا دقت کنید و طبق مقررات ملی ساختمان هم هست، اینجا باید به این صورت تقویتی رو ما ببندیم. اگه ما اینو با مشکی رو به عنوان آرماتور اصلی در نظر بگیریم، یه تقویتی میاد کنارش و یه تقویتی میاد روش قرار میگیره که در اصطلاح به این روش میگن صورت باندل بستن، چون این فاصله شون باید بیشتر از 10 سانتی متر باشه. خب با این توضیحات باندل، همون جوری که الان اینجا داریم میبینید، میلیگرد اصلیه که همون میلیگرد طولی هست، کنارش یه میلیگرد تقویتیه و یه میلیگرد تقویتی دیگه میاد روی این دوتا قرار میگیره و با سیم بسته میشه. اینجا هم باز مثل همون شبکه پایین ابتدا خرک‌ها قرار میدیم. به نحوه جایگذاری خرک‌ها دقت کنید. فاصله شون هم تقریبا 1.5 متر از همدیگه کفایت میکنه توی این فنداسیون. بعد از اینکه خرک‌ها رو گذاشتیم، شروع کنیم به آرماتور بندی شبکه بالا. این هم بعد از اینکه خرک قرار داده شد آرماتورهای شبکه بالا هستن. این که ببینید قطع شده به خاطر طول این نواره است که بیشتر از 12 متره و ما اورلپ داریم. همونجوری که می‌بینید اورلپ‌ها رو باز تاکید می‌کنم که یکی در میون برقرار بدیم. مقدار همپوشانیشون هم در شبکه بالا 60 برابر قطر میلیگرده که الان فی 22 که میشه حدود 1 متر و 30 سانت اورلپش. موقع جایگذاری خرک‌ها رو همه اینا رو باید ببندیم به میلیگرد کناریشون یا همون آرماتور ارضیه که کاملا به صورت عمود قرار گرفته باشن، چون اگه عمود نباشن موقعی که شبکه بالا می‌بندیم در اثر فشار خم میشن. میلیگردهای تقویتشون هم که عین همون شبکه‌های قبلی به همین صورت جایگذاری می‌کنیم. این همون جایی بود که دیگه آرماتور ارضی فی 14 نداشتیم و همشون از همون آرماتور فی 22 استفاده میشد. یعنی جایی که فنداسیون به صورت مد یا گسترده اجرا میشه. این شبکه بالاش هست. اینجا این خرپ‌ها رو وقتی قرار میدیم برای خرپ‌های بعدی میتونن یه آرماتور کنارشون استفاده کنیم، همونجوری که تو این تصویر میبینید که آرماتورهای کناری بتونن اینا روی این سوار بشن. همچنین میتونید خرپ‌ها رو به همدیگه بچسبونید، فرقی نداره، در هر دو روش میتونیم استفاده کنیم.
تمام آرماتورهایی که به انتهای فندسیون میرسن باید خم شدن. الان آرماتور دو سرخمه و به صورت آرماتور طولی روی این شبکه قرار میگیره. نحوه بستن سیم ها میتونید اینجا مشاهده کنید، همچنین زمانشو. تمام خم های انتهایی باید کامل با سیم بسته شوند. این سیما رو به صورت اوریب بسته میشن که توی قسمت قبلی هم بهتون نشون داده بودم. بعد 3 تا رو خالی میذاریم، دوباره سیم بعدی رو میبندیم یا به صورت اوریب به همین صورت اجرا میشه.